سلام عرض میکنم خدمت یکایی شما عزیزان دلم. خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان یک بار دیگه افتخار حضور دارم. امروز اومدم تا در رابطه با یک بیماری شایع که خیلی ها رو اذیت میکنه صحبت بکنم. بیماری کمخونی. کمخونی یا آنمی یک بیماری شایعه که در حقیقت در خون به مقدار کافی هموگلوبین یا گلوبول قرمز وجود نداره. اما قبل از اینکه به این موضوع بپردازیم باید خدمتتون یادآور بشم که هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها و راه درمانی اونها رو خواهیم داشت. بنابراین اگر این موضوعات میتونه بهتون کمک کننده باشه و یا براتون جذاب هستش حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو روی حالت آل قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اون مطلع بشید. همچنین چنل من رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید تا به خانواده ما بپیوندند. اگر از ویدیو خوشتون اومد لایک یادتون نره و من رو از نظرات ارزشمند خودتون در قسمت کامنت ها بی‌نصیب نگذارید. خب هموگلوبینی که داخل گلوبول قرمز خون وجود داره باعث میشه تا اکسیژن بهش بچسبه و از طریق مویرگ ها به تمام اندام های بدن اکسیژن رسانی میشه. بنابراین افرادی که دارای کمخونی هستند قطعاً به اندام های مختلفشون اکسیژن رسانی درستی انجام نمیشه. کمبود اکسیژن در اندام های مختلف باعث به وجود اومدن بیماری به نام هیپوکسی میشه که حیطه وسیعی از عوارض رو در فرد میتونه ایجاد بکنه. کمخونی انواع مختلفی داره که هر کدوم هم علت خاص خودشون رو دارن، اما 3 دسته اصلی کمخونی شامل از دست رفتن حجم زیادی از خون که در واقع همون خونریزی حاد یا مزمن، از بین رفتن سلول های خونی یا همولیز و کمبود تولید سلول های خونی. این در واقع 3 دسته اصلی علل کمخونی آنمی در افراد هستش. قسمت از دست دادن خون یا خونریزیش که مشخصه زمانی که به دلیل جراحت و یا به وجود اومدن زخم در یک ناحیه بدن حجم زیادی از خون رو از دست میدید میتونید دچار کمخونی و یا آنمی بشید. همچنین خانم ها در دوران قاعدگی به دلیل از دست دادن مقدار زیادی از خون و همچنین به دلیل زخم معده و یا سرطان میتونید دچار آنمی بشید که هر کدوم از این دلایل در واقع در دسته اول که شامل از دست دادن حجم زیادی از خون بود میشند و در این دسته قرار میگیرن. اما دلایل دسته دوم شامل کمبود مصرف آهن در رژیم غذایی میشه. ببینید اگر گوشت رو از زنجیره غذایی خودتون حذف بکنید به راحتی دچار کمخونی آنمی میشید. همچنین بچه هایی که در دوران شیرخوارگی قرار دارن و فقط از شیر مادر تغذیه میکنن خود به خود به دلیل اینکه گوشت در برنامه غذاییشون نیست و فقط شیر مصرف میکنن دچار کمخونی یا آنمی هستن. پس در واقع همه ما در یک دوره از زندگیمون حداقل کمخونی و یا آنمی رو تجربه کردیم. همچنین خانم ها در دوران بارداری و شیردهی به دلیل اینکه مکانیسم بدن اونها چندین برابر مردان به آهن نیاز داره در این دوران به راحتی میتونن وارد فاز آنمی یا کمخونی بشن و باید بسیار بسیار حتی بیش از حد معمول آهن مصرف بکنند در رژیم غذاییشون و همچنین باید یک مکمل آهن رو هم به صورت قطعی مصرف بکنند در این دوران. اما علائم کمخونی شامل ضعف، رنگ پریدگی غشای مخاطی. غشای مخاطی قسمت‌هایی از بدن هستند که نباید خشک بشن، مثل دهان، بینی، پلک‌ها، مجاری تناسلی، گوارشی و تنفسی و همچنین رنگ پریدگی ناخن و پوست از علائم کمخونی هستند. علائم دیگه شامل ضربان نامنظم یا تند قلب، کوتاهی نفس،
درد در قفسه سینه، احساس سبکی در سر و یا سرگیجه، بی‌حسی، کرختی و یا سردی اندام‌ها و همچنین سردرد. ممکنه در ابتدای بیماری آنمی این علائم خفیف باشن به نحوی که شما اصلا اونها رو حس نکنید و متوجه نشید، اما با پیشرفت این بیماری علائم هم شدیدتر میشن، ضمن اینکه بیخوابی هم از علائم کمخونی هستش. اما بپردازیم به دلایل کمخونی. همونجوری که گفتم 3 تا دلیل اصلی داره که خب دلیل اولش خیلی واضحه، از دست دادن حجم زیادی از خون، ویرانی بیش از حد سلول‌های خونی یا همولیز و همچنین سستی و یا ناتوانی سیستم خونساز بدن که به دلیل رژیم غذایی بد در واقع به وجود میاد. اینها دلایلی هستن که باعث میشه کمخونی و یا آنمی در فرد به وجود بیاد. اما شاید براتون جالب باشه بدونید که ما یک نوع کمخونی آنمی داریم به نام آنمی ورزشی که به دلیل یک سری از رژیم‌های غذایی خاص و یا برنامه‌های ورزشی به وجود میاد. دلایل آنمی ورزشی عبارتند از اختلال مکانیکی و مرگ گلوبول‌های قرمز، پایین بودن درصد جذب آهن، پایین بودن پروتئین‌های دارای ارزش بیولوژیکی بالا و استفاده از پروتئین‌های گیاهی، افزایش حجم پلاسما، کمبود کوبالامین یا ویتامین B12 در بدن، انجام تمرین‌های ورزشی شدید و فعالیت‌های استقامتی در دراز مدت که باید توجه بکنید در شرایط تمرین به ازای هر 1 لیتر عرق 4 میلی گرم آهن از بدن شما خارج میشه. خب این بود از دلایل کمخونی ورزشی. اما بپردازیم به درمان پزشکی کمخونی. ببینید درمان‌های متفاوتی برای کمخونی وجود داره که تفاوت این درمان‌ها ناشی از تفاوت دلیل این کمخونی، یعنی در واقع ابتدا پزشک باید دلیل کمخونی شما رو تشخیص بده. تهیدستی غذایی در مردان و یا زنان یائسه که در واقع دچار قاعدگی نمیشن یکی از دلایل عمده ابتلا به کمخونی در افراده که خب با یک رژیم غذایی و تنظیم مواد مورد نیاز بدن حل میشه. اما خونریزی معده و دستگاه گوارشی و یا سرطان کلون از در حقیقت علتهای جدی کمخونی هستند که با یک رژیم غذایی ساده نمیشه اونها رو درمان کرد. تجویز آهن به شکل فروسولفات یا فروسگلوکونات یکی از درمان‌هایی است که به دلیل کمخونی ناشی از فقر آهن که به این افراد مصرف ویتامین C هم توصیه میشه، چون ویتامین C باعث جذب بیشتر آهن در بدن میشه. تجویز ویتامین‌های خوراکی مثل اسید فولیک و یا تزریق زیرجلدی سیانوکوبالامین که در واقع همون ویتامین B12 هستش میتونه کمخونی رو به راحتی درمان بکنه. اما خب همونجوری که گفتم به شدت و دلیل کمخونی بستگی داره و مطابق با هر کدوم از این دلایل ممکنه درمان متفاوتی رو پزشک شما برای شما در نظر بگیره. در درمان کمخونی که ناشی از بیماری‌های مزمن و یا شیمی درمانی هستند ممکنه که پزشک برای بیمار خودش با تجویز پروتئین اریتروپویتین سعی در تحریک فرآورده‌های گلوبول قرمز در بدن بیمار داشته باشه و در مواردی که خیلی کمخونی شدید هست ممکنه که فرد احتیاج به تزریق خون داشته باشه که خب اینها از درجه خفیف تا شدید در حقیقت کمخونی هستن که درمانهاشون هم متفاوته. در ادامه من درمانهای خانگی که برای کمخونی مناسب هست و خدمتتون در ویدیوهای آینده عرض خواهم کرد. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. مراقب سلامتی خودتون در هر بعدی باشید. با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.